دعای خیرم اینه که خدا تو رو گرفتار و اسیر این مرد نکنه. و اما دعای شرم. با سلام و درود به همراهان جان کانال داستان‌های کوچه. من سارا هستم، راوی کانال داستان‌های کوچه. مرسی که روی این ویدیو کلیک کردید و همراه من هستید. رمان بامداد خمار، قسمت 8. از لای درز در عقب حوضخانه که قفل بود نگاه کردم. عمویم روی تختی که کنار حوض کوچک بود و رویش گلیم انداخته بودن نشسته بود و نیم رخش به سمت من بود. پدرم زانوها را بغل گرفته و مادرم کنار پدرم لب تخت نشسته بود. سر به زیر انداخته و حرف نمیزد. فقط یک لحظه سر بلند کرد و گفت: ای وای، من همینطور نشستم، برم هندونه چایی قلیانی بیارم. عمویم با بی‌حوصلگی دست تکان داد و گفت: نه خیر خانم، بفرمایید بنشینید. آمدم چند کلام صحبت کنم و بروم. برای پذیرایی که نیامدم. پذیرایی باشد برای بد. و ناگهان عمو جان بی مقدمه پرسید: خب بالاخره چه تصمیمی گرفتید؟ پدرم با تعجب یک ابروی خود را بالا برد. در چه موردی داداش؟ در مورد دستگلی که دخترت به آب داده. محبوبه رو میگم. انگار آسمان را بر سرم کوبیدند. خدا مرگت بده منصور، آخر جلوی زبونتو نگرفتی. مادرم با نگرانی و التماس سر بلند کرد و به چهره عمو جانم نگریست. با چشمانش از او میخواست که رازدار باشد. پدرم ساکت ماند. جای شک نبود که عمو جان خیلی چیزها میدانست. بعد پدرم با لحنی آرام و غمزده پرسید: شما از کجا بو بردید؟ از آنجا که میدونستم منصور خودش از اول محبوبه رو خواسته بود. پس چرا باید بعد از 1 ساعت قدم زدن در باغ و صحبت کردن با اون از این رو به اون رو بشه؟ پاپی منصور شدم. امانشو بریدم. عاقبت امشب سر شب که مادرش و بچه ها منزل نبودند نشستم و حسابی با اون صحبت کردم. از زیر زبانش کشیدم. گفت محبوبه منو نمیخواد. گفته دست از سرم بردار. بذار زن کسی بشم که دلم میخواد. مادرم به صورتش چنگ زد و گفت: وای خدا مرگم بده. عمو جان با متانت گفت: خانم این کارها چیه که میکنید؟ معنا نداره. مسئله رو باید با متانت حل کرد. مادرم گفت: آقا آخه این مسئله حل شدنی نیست. پدرم پرسید: منصور نگفت اون دلش میخواد زن چه کسی بشه؟ صدای پدرم آرام و گرفته بود. عمو جانم گفت: چرا گفت 1 نفره که میخواد بعداً وارد نظام بشه. پدرم باز پرسید: نگفت فعلا چه کار است؟ عمو جان سر به زیر انداخت. نمیخواست پدرم را شرمنده کند. چرا؟ گفت فعلا شاگرد نجاره. درست گفته. دختر بنده خاطرخواه شده. یک شاگرد نجار رو میخواد. 2 پایی هم ایستاده و میخواد زنش بشه. سپس مکسی کرد و افسود: مردک لندهور میخواد وارد نظام بشه. با همین حرفها قاپ این دختر احمق و دزدیده. خب بدیش بره. پدر و مادرم هر دو با حیرت سر بلند کردند. بدون شک چشمان خود من هم در آن گوشه تاریک به همان اندازه گشاد شده بود و برق میزد. بدیمش بره؟ این چه حرفیه برادر؟ من نشه اونو هم کول این پسره جعلق نمیدم. ببین این دختر چه علمشنگی به راه انداخته، چه بی آبرویی به پا کرده. من همین امشب حسابمو با اون تصفیه میکنم. جنازه‌شو میندازم توی ایوون. خواست از جا بلند شود. عمویم بازویش را گرفت. مادرم نیز از جا پرید و جلوی پدرم ایستاد و خطاب به عمویم گفت: آقا تو رو به خدا جلوشو بگیرید. عمو جان که برادر ارشد پدرم بود با لحنی تند گفت: این حرکات یعنی چی؟ چرا بچه بازی رو انداختی؟ حالا گیرم رفتی و اونو کشتی. آبروتون سر جاش برمیگرده. آژان و آژان کشی بگیر و ببند، یا رفتید یک شکم سیر کتکش زدید. فایده‌ای هم داره؟ باید فکر اساسی کرد. این دختری که من میبینم به قول منصور زده به سیم آخر. منصور میگفت نگاهش مثل آدمهای مالی خولیایی بود. میگفت میترسم اگه با اون زیاد سر و کله بزنم پیراهنو به تن خودش پاره کن و سر به بیابون بذاره. خب عقدش کنید برای این جوان. میره توی نظام، شما هم کمکش میکنید. پدرم حرف او را قطع کرد. میره توی نظام؟ شما چرا این حرفو میزنید؟
این آدم لش بی همه چیز اگه نظام برو بود تا به حال رفته بود. اگه اون رفت توی نظام من اسممو عوض میکنم. من مرده شما زنده. اگه این ارزه رو هم داشت دلم نمیسوخت. عمویم به ملایمت گفت آخر کمی عاقلانه فکر کنید. هر کاری راهی داره، رسمی داره. آخرش که چی؟ میگه این جوانو میخوام. خب با عزت و آبرو پسره رو خبر کنید. دست به دستشون بدید برن دنبال زندگی خودشون. خلاف شرع که نمی کنن. میخواد شوهر کنه. پدرم انگار که بار سنگینی بر دوش دارد بر جای خود نشست و به لبه تخت تکیه داد. رنگ به چهره نداشت. گفت بله خان داداش، شما از دور دستی بر آتش دارید. از کنار گود میگویید لنگش کن. ولی من چه بگویم؟ آبروی من در خطره. دختر شما که نیست، دختر بنده است. اگه دختر خود شما بود اون وقت میفهمیدید چی میگم. اگه دختر خودتون بود به همین سادگی اونو میدادید بره. عمویم به میان حرف او پرید. عجب، دختر من نیست؟ بله درسته، دختر من نیست، ولی دختر برادرم که هست. با همه حماقتش خوب حرفی به منصور زده. گفته اگه آبروی من بره آبروی همه فامیل رفته. همه میگن دختر عموهاش هم مثل خودش هستن. فکر که میکنم میبینم بد حرفی نزده. حالا شما هم جوان را بخواهید و ببینید، بسنجید، شاید آدم خوبی باشه. میگید افسر نمیشه، فعلا نجاره. باشه نجار باشه، کار که آر نیست. مگه شغل ملاک میشه؟ شما که هنوز اونو ندیدید. دیدید؟ شاید هم راست گفت و رفت توی نظام. چطور میشه ندیده باشم آقا؟ فقط من نمیدونم این دختره بیشور از چه چیز اون خوشش اومده. نه جمالی نه کمالی. یک آدم بی سر و پای پررو با صدای زمخت. حرف زدن عین لات‌ها. موهای سر از جلو و عقب به سر و روش ریخته مثل بچه مزلف‌ها. نگاه وقیح و چشم‌های دریده. این آدم نظامی میشه؟ اینها همش در باغ سبزه برادر من. من مرده شما زنده. اگه از همین هم که هست بدتر نشد توف بندازید به ریش من. یا للعجب، چطور من و پدرم، ما 2 نفر انسان با چشم و گوش باز یک جوان واحد را اینطور متفاوت می دیدیم. صدایی که برای من مردانه و گوش نواز بود در نظر پدرم زمخت و لات معابانه می نمود. گیسوان آشفته و پریشانی که در چشم من صوفی وش بود از دید پدرم جلف بود. چشمان درشت او با آن نگاه وحشی شوریده را دریده و وقیح می دید. چطور دلش می آمد؟ عمویم پرسید حالا می خوای چه کار کنی برادر؟ کاریست که شده، دختر ننگ که نکرده. خود عمو جان بلا فاصله ساکت شد. ننگ این دقیقاً همان کاری بود که من کرده بودم. پدرم پرخاش جویانه گفت ننگ نکرده؟ پس ننگ دیگه چیه؟ شاخ داره یا دم؟ عمو جان گفت بابا میخواد شوهر کنه. عاشقی که گناه نیست. مگه دختر حیدرخان عاشق نشد و شوهر کرد؟ مگه پسر مرتضی قلی خان خاطرخواه آن پیرزن شوهر مرده با 2 بچه نشد و آخر هم او را گرفت؟ دیگه از مهد اولیا که بالاتر نیست که عاشق داماد آشپز شد. پدرم با بی‌حوصلگی دست تکان داد و گفت شما هم عجب فرمایش ها می‌فرمایید. تاریخ می‌خونید. اون داماد آشپز وزیر شاه بود. اما دختر بنده عاشق یک آدم تن لش شده. یک آدم بی پدر و مادر. یک آدم بی استخوان. این آدم در شأن ما نیست. به قول نازنین لقمه ما نیست. وصله تن ما نیست. عمو جان به عنوان اتمام حجت گفت من که هرچه میریسم شما پنبه میکنید، ولی بدونید که صلاحتون در اینه که این کار انجام بشه. پس فردا آبروریزی بدتری به بار میاد. اگه تریاک بخوره چی؟ اگه به سرش بزنه فرار کنه آخر کار دستتون میده ها. اینطور که منصور میگفت من عاقبت خوبی برای این کار نمیبینم. زودتر بدیش برو قضیه رو فیصله بدید. مادرم آهسته دست خود را به سرش زد و گفت وای خدا مرگم بده. مردم چی میگن؟ پدرم گفت هیچ خانم. میگن دختر بصیرالملک که به دمش میگفت دنبالم نیا بو میدی با اون اهن و طلب زن شاگرد نجار محله شده. مادرم گفت ای خدا
نمیدونم چه گناهی کردم که مستوجب این عقوبت شدم. آخه چرا باید این بدبختی به سر من بیچاره بیاد؟ من که به هرچه دختر فقیر و بیچیز بود جهاز دادم. به هرچی آدم بی سرپرست بود کمک کردم. پدرم انگار با خودش حرف میزند. گفت به قول نازنین شأن پسر دایه خانم از این عجلتره. داماد دده خانم و فیروز درشکچی از این آدم محترمتره. باز شانس آوردیم عاشق پسر باغبان نشد. همون که آب حوض ما رو میکشه. حالا برادر من میگن دامبل و دیمبول را بنداز. همه را خبر کن بیان تماشا. دست دخترتو بذار توی دست یارو، برو به ریشت بخنده. مادرم دوباره به سرش کوبید. گفت وای جواب مردم چی بدم؟ عمو جان گفت خانم شما هم هی مردم میکنید. منظورتون از این مردم چیه؟ اگه ما خودمون سرمون بالا بگیریم و توی دهان مردم بزنیم، مردم غلط میکنن حرف بزنن. پدرم آه کشید و گفت همه از دست غیر مینالند، سعدی از دست خویشتن فریاد. کاملا مشخص بود که منظور پدرم کیست. در تمام فامیل 2 زن وجود داشتند که افراد خانواده تنها زمانی موضوعی را با ایشان در میان می‌گذاشتند که قصد داشتند آن موضوع آفتابی شود، ولی نمی‌خواستند از دهان خودشان شنیده شود. این 2 نفر، یکی عمه جان کشور بود و یکی هم زن خود عمو جان. این 2 زن فضول، حسود، خبرچین و 2 به هم زن بودند که دهانشان قفل و بست نداشت. برای عمه جان کشور که شوهرش مدتها فوت کرده بود و به قول مادرم از دست این زن دقمرگ شده بود، این طرز زندگی خود یک نوعی تفریح و وقت گذرانی به شمار می رفت. این عمه که ثروت هنگفتی از شوهر و پدر به ارث برده بود، در همان حال که قربان صدقه برادرها می رفت، چنان نیش زبان به زنهایشان می زد که از نیش افعی کاری تر بود. وقتی مادرم پسر نداشت، هر بار که او را می دید می گفت الهی قربون داداشم برم، نمیدونی چقدر حسرت داشتم پسرش رو بغل کنم. وقتی منوچهر به دنیا آمد و پدرم انگشتری زمرد به مادرم چشم روشنی داد، گفت خدا شانس بده، ما 3 پسر زاییدیم مثل دسته گل. شوهرمون برای هر کدوم یه سکه طلا چسبون رو پیشونیمون. قدر داداشم باید خیلی بدونی نازنین خانم. خود عمه جان به مناسبت زایمان مادرم یک جفت گوشواره طلای پرپری بسیار سبک وزن هدیه آورد و از آن روز به بعد هر جا که نشست این را به رخ همه می‌کشید و میگفت والا من به بیوه زنی خودم دیدم اگه طلا نبرم یه وقت نازنین خانم میرنجه، بالاخره پسر زاییده، توقع داره. به خودم گفتم اگه با قرض و قوله هم شده باید طلا ببرم. عاقبت پدرم برای اینکه از زیر بار منت او رها شود و مردم به خاطر آنکه زنش از خواهر شوهر بیوه خود توقع طلا داشته سرزنشش نکنند، به بهانه این که دست خواهرش خوب بوده و چون برای نازنین آش ویارانه پخته، بچه پسر از آب در آمده، یک علنگوی پهن طلا برای او فرستاده و در دهان او را بست. زنمویم هم دست کمی از عمه جان کشور نداشت. البته نه به آن شدت، زیرا که هم گرفتار شوهر و بچه بود، هم از منصور و عمو جان حساب می برد. با این همه خود زنمو نیز از زبان عمه جان در عذاب بود و در مقابل او ماستها را کیسه می کرد. حالا اگر این 2 زن مکار می فهمیدند که چه پیش آمده، با دمشان گردو می شکستند. فضولی و حسادت نسبت به سفید بختی مادرم دست به دست می داد و باعث می شد تا آنها شیپور رسوایی ما را بنوازند. پدرم این را خوب می دانست، ولی جرأت نداشت علنا به عمو جان ابراز کند. عمویم مردی ملایم و شریف بود، ولی خود او نیز به نوبه خود از زبان همسر و خواهرش در عذاب بود. بنابراین گفت چرا در لفافه حرف میزنی برادر من؟ اگه منظورت زن منه؟ مادرم با ناخن لپ خود را خراشید. وای خدا مرگم بده آقا، این فرمایش‌ها چی می‌فرمایید؟ عمو جان سخن او را نشنیده گرفت و گفت اگه منظورت زن منه، اون با من و منصور. همینقدر که به اون بگیم بدنامی محبوبه، بدنامی دخترهای خودته و یک عمر روی دستت میمونن. یا اگه منصور یک داد به سرش بزنه، زبانش کوتاه میشه. اما راجب آبجی کشور براش پیغام میدم که مردم 1000 ننگ میکنن، فامیل روش سرپوش میذاره.
ما باید از زبان خواهر خودمون بیشتر از دشمن خونی جد و آبادمون هراس داشته باشیم. پیغام میدم که برباه خاک آقا جون اگه کلامی از این قضیه حرف بزنه، اگه نیش و کنایه‌ای بزنه، اگه جلوی این و اون خودشو به موشمردگی و نفهمی بزنه و غیر مستقیم حرفی بزنه که به شرافت خانوادگی بر بخوره و آبروریزی بشه، به خداوندی خدا قسم که دیگه اسمشو نمیبرم. انگار برادرش مرده، یک فاتحه بخونه و فکر منو از سرش بیرون کنه. دیگه دیدارمون به قیامت میافته. به خاک پدرم این کارو میکنم. مادرم نفسی به راحتی کشید. همه میدانستند که عمو مردی است که پای حرف خودش میایستد. تا آن شب هرگز پدرم یا عمو جان به این لحن از عمه کشور یا زنمو صحبت نکرده بودند. آن شب تازه مادرم در حوضخانه و من در پشت در آن فهمیدیم که دل آن دو مرد نیز به اندازه دیگران خون است، ولی چه بکنند؟ یکی خواهر بود و یکی قوم سببی. مادرم رو به پدرم کرد. والا آقا راست میگه. دختر خلاف شرع که نمیخواد بکنه، میخواد شوهر کنه. چه کنیم؟ باید بدیمش بره. پدرم گفت تو هم پاس سوس شده؟ مگه تو نبودی که میگفتی محبوبه باید از روی نشه من رد بشه؟ حالا چطور از این رو به اون رو شدی؟ مادرم با صدای بغض آلود گفت نشم چه کنم؟ چه خاکی به سرم بریزم؟ رو به عمو جان کرد و گفت طرف اینو بگیرم میترسم بچم دق کنه. به قول شما یه چیزی بخوره و خودشو بکشه. یه روز خواستم تریاک بخورم و خودمو بکشم. به خدا دلم به حال یتیمی منوچهر سوخت. بچمه، پاره جگرمه، دلم میسوزه. جگرم کبابه. میدونم شما هم همین حالو دارید آقا. پدرم در همان حال با لحنی افسرده و آرام گفت عوض اینکه دخترشو سرزنش کنه دلش برای اون میسوزه. به بنده سرکوفت میزنه. باشه خانم، هر چی دلت میخواد بگو. مادرم گفت فکر میکنی سرکوفتش نزدم، کتکش نزدم، گوشتشو با نیشگون نکندم، چنان کبود سیاهش کردم که دایه دلش سوخت. گفت الهی دستت بشکنه. خوب حرفی زد، به دلم نشست. الهی دستم بشکنه. وقتی نیشگونش میگرفتم دیدم که پوست و استخون شده، گوشت‌هاش شل شده. دلم به حالش کبابه. بچم رنگش زرد شد. نای حرف زدن نداره، نای راه رفتن نداره. ما هم که همه افتادیم به جونش. راست میگه آخا. به خدا دلم براش میسوزه. اوایل میدیدم غذا نمیخوره. قیزم میگرفته. فکر میکردم لجبازی میکنه. دایه رو فرستادم نصیحتش کنه. اومد و گفت خانم خدا خیرتون بده. من دخالت نمی کنم. این دنیا رو که نداشتم. میخواید اون دنیا رو هم نداشته باشم؟ اگه شما آقا از خدا نمی ترسید من می ترسم. پرسیدم مگه چی شده؟ دایه خانم گفت میدونی محبوبه چی میگه؟ میگه دایه جان چی میخوای بگی که من خودم 100 بار به خودم نگفته باشم؟ به خودم میگم فکر آبروی پدرتو بکن. فکر سرکوفتایی که به مادرت میزنم بکن. فکر خجسته رو بکن که اون هم بدنام میشه. شب تا صبح گریه میکنم. سر سجاده به خدا التماس میکنم خدایا منو بکش یا خلاصم کن. ولی انجام نمیشه. چه کنم؟ دایه میگفت به اون میگم محبوب جان چرا لج کردی؟ غذا نمیخوری. میگه دایه به خدا لج نکردم. غذا از گلوم پایین نمیره. هر چه میکنم نمیشه. هر چه تلاش میکنم بدتر میشه. دایه دائم چهرت جلوی رومه. فکر میکنی من نمیدونم نجاره و از ما نیست؟ فکر میکنی نمیفهمم یک تار موی شازده یا منصور به 100 تار موی اون میارزه؟ فکر میکنی 1000 دفعه این حرفا رو به خودم نگفتم؟ ولی چه کنم که این درد به جونم افتاد. به خدا این مرض. دایه جان کاش سرخک میگرفتم، وبا میگرفتم. اقلن آقا جان و خانم جان سر بسترم میومدن، به دردم میرسیدن، حکیم می آوردن که علاجم کنن. ولی حالا چی؟ با این درد بی درمان منی که راهو از چا تشخیص نمیدم رهام کردن به حال خودم. کمر به خونم بستن. دایه جان تو رو به خدا به آقا جانم بگو میخواد نظامی بشه. بگو میره صاحب منصب میشه. بگو انگار کنه. بذار زن اون بشم و برم. آقا جانم خیال کنه بنده ای رو خریده و آزاد کرده.
خیال کنه درد و بلای خانم جان و منوچهر و خجسته و نصرت به جون من خورده. به خدا ثواب میکنید. من چه کنم؟ چرا کسی به داد من نمیرسه؟ فکر کنه من یک لیلی دیگه هستم. مادرم ساکت شد و باز ادامه داد. مثل شمع داره میسوزه. میترسم بچم دیوونه بشه. سکوتی برقرار شد. عاقبت عموجان با لحنی اندوهبار گفت: والا من آنچه شرط ابلاغ بود با تو گفتم. تو خواه از سخنم پند گیر، خواه ملال. از من میشنوید بدیش بره. غیر از این هیچ راه دیگه ای نیست. هر چقدر شما انکار کنید و خشونت به خرج بدید، آتش اشتیاق اون تیزتر میشه. تا دنیا بوده همین بوده. کاری را که عاقبت باید بکنید از اول انجام بدید. پدرم خیلی آرام گفت: خودم هم موندم چه کنم؟ عموجان گفت: هیچی، این 2 نفر رو به هم حلال کن، ثواب داره. بی سر و صدا عقدشون کن، بفرست سر خونه زندگیشون. پدرم سر بلند کرد و رو به عموجان. بعد با دست راست کف دست چپ صبدری کشید و گفت: این تو گوشتون باشه داداش. محبوبه میره ولی بر میگرده. این خط، این نشان بر میگرده. اگه بر نگشت من اسممو عوض میکنم. اما در حالی که از جا بر میخواست گفت: چاره ای نیست، انشالله خیره. مادرم گفت: خدا مرگم بده. بدون هیچ پذیرایی؟ اختیار دارید خانم. من که برای پذیرایی نیومده بودم. خدا حافظ شما. پدر و مادرم در همان حال که هر دو بیرمق نشسته بودند تکانی به خود دادند و با هم گفتند: یا الله خوش آمدید. مشرف، قدم بالای چشم. نه آنها در فکر برخاستن و رعایت تشریفات و آداب و رسوم بودند، نه عمو متوجه بی‌توجهی آنها بود. هر سه پریشان احوالتر از آن بودند که متوجه این مسائل باشند. عمو در حوضخانه را که رو به حیاط بود گشود و از پله‌ها بالا رفت و در تاریکی شب ناپدید شد. پدرم آهی کشید و به مادرم گفت: به محبوبه بگو به این پسر پیغام بده هفته دیگه 3 شنبه 1 ساعت به غروب بیاد اینجا ببینم حرف حسابش چیه. مادرم با بیحالی گفت: دکانش که بسته، محبوبه از کجا پیداش کنه؟ چه ساده هستید شما خانم. محبوبه خودش خوب میدونه چطور پیداش کنه. آهسته از پله‌های پشت بام بالا رفتم و زیر ملافه خزیدم. انگار باری از دوشم برداشته بودن. سبک شده بودم. ستاره ها را می دیدم که چشمک می زنن. باد خنکی از طرف شمیران می وزید. هوا کم کم رو به پاییز می رفت. چقدر همه چیز آرام و زیبا بود. همیشه این ستاره ها آنجا بودند. همیشه شبهای تهران اینقدر ساکت و آرامش بخش بود. پس من کجا بودم؟ چرا نمی دیدم؟ چرا نمی فهمیدم؟ صبح روز بعد مأمور رساندن پیام به رحیم شدم. در اولین فرصت کاغذی را با سنگ به آن سوی دیوار انداختم. 3 شنبه از صبح زود دلشوره داشتم. خجسته هر ساعت 1 بار می آمد و می گفت: چه شکلیه؟ بابا دست از سرم بردار خجسته. حالا میاد از پشت پنجره یه دل سیر سیاحت کن. انتظار داشتم پذیرایی مفصلی در کار باشد. همانطور که از شازده و مادرش پذیرایی کردند. ولی خبری نبود. مادرم حال آدم‌های تبدار را داشت. حتی حوصله منوچهر را هم نداشت. دایه سماور را روشن کرد و 1 ظرف نان نخودچی مانده را گذاشت گوشه 5 دری. سکوت دردناکی بر سراسر خانه حاکم بود. سکوت کاخ پادشاهان شکست خورده. پدرم خسته و بیحال درست زیر چرچراغ روی 1 صندلی رو به حیاط نشسته بود. ارسی‌ها را بالا زده بودند و حاجلی مثل روزهای دیگر حیاط را آب و جارو کرده بود. دایه 1 ظرف هندوانه سرخ و خوشرنگ هم کنار شیرینی روی میز گذاشت. فقط همین. مقابل پدرم 1 صندلی قرار داشت. 1 ساعت به غروب مانده از راه رسید. خجسته در اتاق گوشواره کنار من بود. مادرم در آبدارخانه مانده بود و مطمئن بودم آنجا پشت در بسته ایستاده تا بی هیچ قید و بند او را از پشت شیشه تماشا کند. دده و دایه خانم در حیاط در فاصله نسبتاً دور با کنجکاوی سر و پای او را برانداز می کردند. لباده به تن و شلوار نو به پا داشت. شالش در پشت کمر 3 چین می خورد.
گیوه هایش نو بود و برای اولین بار پشت آنها را بالا کشیده. موهای پریشان را از زیر کلاه تخم مرغی بیرون زده تا گردن او را میپوشاند. دلم میخواست کلاه را زودتر بردارد تا آن زلفها بر پیشانیش فرو ریزد و خجسته آنها را ببیند و سلیقه مرا تحسین کند. باز هم یقه پیراهن اندکی باز بود. انگار دکمه نداشت و یا اگر یقش را میبست خفه میشد. به راهنمایی دایه از پله‌های ایوان بالا رفت. وارد 5 دری شد. تا سر و کلش پیدا شد، پدرم تکانی خورد و پا روی پا انداخت. او همانجا مقابل در ایستاده و 2 دست را جلوی روی هم گذاشته بود. پشت پدرم به سوی ما بود و ما او را که روبروی ما قرار داشت دزدانه تماشا می‌کردیم. متوجه شدم دستای محکم و قویش اندکی می‌لرزید. دلم فرو ریخت. با حجب گفت سلام عرض کردم. پدرم به خشکی گفت سلام. بیا تو. نه لازم نیست گیوه ها تو بکنی. بیا تو. انگار خاری در دلم فرو رفت. وارد شد. نگاهی تحسین آمیز و حیران به اطراف افکند. کلاه از سر برداشت و در دست گرفت. از شدت هیجان آن را میپیچاند. موهایش رها شدند. پدرم با لحنی که اکراه و ملال خاطرش را به خوبی نشان میداد گفت بگیر بشین. خواست 4 زانو روی زمین بنشیند. پدرم آمرانه گفت آنجا نه، روی آن صندلی. خجسته خندید و گفت اینو میخوای؟ گفتم خفه شو میفهمه. ولی دلم چرکین شده بود. نه تنها از طرز رفتار ارباب مآبانه پدرم مکدر شده بودم، بلکه انتظار هم نداشتم که او نیز اینقدر مطیع و مرعوب باشد. لب صندلی نشست. پاها را جفت کرده و دستها را روی زانو نهاده بود. به خودم گفتم بگذار وقتی صاحب منصب شد آن وقت ببینم باز هم پدرم با او اینطور رفتار می کند و او را با لباس نظامی با چکمه کلاه و شمشیر مجسم کردم و دلم ضعف رفت. پدرم پرسید چند سال داری؟ و او در حالی که باز نگاهی به دور و بر اتاق می انداخت پاسخ پدرم را داد. باز پدرم پرسید پدرت کجاست؟ بچه بودم مرد. که اینطور؟ پس پدر فوت کرده. مادر چطور؟ داری یا نه؟ بله. دیگه چی؟ هیچ کس. پدرم انگار که می ترسید بیشتر کنکاش کند گفت تو دختر منو میخوای؟ گفت بله. میخوای اونو بگیری؟ از خدامه. پدرم با غیظ گفت خدا هم برات خواسته. سر به زیر افکند و ساکت شد. دوباره دلم هوایش را کرد. نمیخواستم پدرم آزارش بدهد. پدرم گفت خوب گوش کن. اگه من دخترمو به تو بدم یک زندگی براش درست میکنی؟ یک زندگی درست و حسابی. با دست دور اتاق را نشان داد و افسود نمیگم این جور زندگی، ولی یک زندگی جمع و جور، مرفه، آبرومند، راحت، با عزت و احترام. هرچه در توانم باشه انجام میدم. جونمو براش میدم. جون تو برای خودت نگه دار. نمیدونم توی گوشش چی خوندی که خامش کردی، ولی خوب گوشهاتو باز کن. یک خونه به اسم دخترم میکنم که در اون زندگی کنید. با یک دکان نجاری که تو توی آن کاسبی کنی. ماه به ماه دای خانم 30 تومن کمک خرجی براش میاره. مهریش باید 2500 تومان باشه. وای به روزگارت اگه کوچکترین گرد ملالی بر دامنش بنشینه. ریشتو از بن میکنم. دودمانتو به باد میدم. به خاک سیاه مینشونمت. خوب فهمیدی؟ بله آقا. برو خوب فکراتو بکن و به من خبر بده. فکری ندارم بکنم. فکرامو کردم. خاطرشو میخوام. جونمم بره دست از اون نمیکشم. پدرم با نفرت و بی‌حوصلگی دستش را تکان داد و گفت بس است. تمامش کن. شب جمعه 10 روز دیگه بیا اینجا. شب عید مبعثه. زنتو عقد میکنی، دستشو میگیری و میبری. هرچی هم لازمه با خودت بیاری بیار. سواد داری؟ وای، چرا پدرم اینطور حرف میزند؟ مگر میخواهد نوکر بگیرد که اینطور بازخواست میکند؟ خونم را میخورد. بله، خوشنویسی هم میکنم. پدرم قطعه کاغذی را از جیب بیرون کشید که بعدها فهمیدم نشانی منزل حسن خان برادر زن دومش است و به دست او داد. رحیم 2 دستی و با تواضع کاغذ را گرفت.
فردا صبح میری به این نشونی. سپردم این آقا تو رو ببره یک دست کت و شلوار و ارسی چرم بخره. روز پنجشنبه با سر و وضع مرتب میای. حالیت شد؟ بله آقا. به سلامت. خوش اومدی. دلم گرفت. نمیدانستم از تفرعون پدرم بود یا از تهیدستی همسر آیندم. پدرم میدانست که ما از گوشه نگاه میکنیم. او را میکوبید. میخواست برتری ما و حقارت او را به رخم بکشد. عصبانی شده بودم. برخاست. در این خانه مجلل معذب بود. خودش نبود. آن رحیم وحشی شوریده حال. ببری وحشی بود که در قفس افتاده بود. که رامش کرده بودند. با این همه به خود جرأت داد و زیر لب گفت سلام منو به محبوبه برسونید. پدرم به تندی گفت برو. پنجه‌اش را لای موها برد و آنها را بالا کشید تا کلاه بر سر گذارد. باز دلم دیوانه شد. طی 10 روز آینده پدرم دایی خانم را خواست و به او دستور داد تا به اتفاق حسن خان به دنبال خرید یک خانه نقلی کوچک نه چندان گران قیمت در یکی از محلات متوسط برود تا به اسم من کند. یک دکان تر و تمیز و مناسب هم در همان اطراف به اسم من خرید. دایی آن خانه را به سلیقه خود با وسایل ابتدایی و ضروری زندگی و چند قالی که البته خرسک بودند فرش کرد. فقط 2-3 دست رخت خواب کامل ساتن از آن 10-12 رخت خوابی را که قبلا برای من تدارک دیده بودند به آن خانه برد. هر روز می رفت و می آمد و وسیله می برد. دیگ، سینی مسی، آبکش، مقداری ظروف چینی، سینی و انگاره نقره، قلیان و سرقلیان نقره، یک دست قاشق و چنگال، 2 چراغ لاله، 1 مردنگی، 2-3 تا مخده، 2 چراغ گرسوز و 1 چراغ بادی. این دایی خانم بود که جهاز مرا به تنهایی در خانه آیندم که هنوز آن را ندیده بودم میچید. چقدر با جهاز بردن برای نصرت فرق داشت. برای عروسی نصرت از خانه داماد خانچه می آوردند. پر از شیرینی، آین شمدان، ترمه، حنا، نقل و نبات و مادرم برای دامادش نصیرخان طبق طبق جهاز می فرستاد. قاطر پشت قاطر رخت خواب‌های ساتن و مخمل، قالیچه های ابریشم، لاله های رنگی، چلچراغ و چندین مردنگی، همه چیز از سفیدی برف تا سیاهی زغال، مخده های مروارید دوزی شده، از اسباب بزک گرفته تا وسایل آشپزخانه، انواع چینی آلات، بلورجات، ظروف نقره، پرده های پولک دوزی شده و شال های کشمیر و ترمه، اسباب حمام کامل، یک باغ کوچک در قلهک کنار باغ پدرم، علاوه بر آن 3 دانگ از یک آبادی که قرار بود 3 دانگ آن هم جهاز من باشد که پدرم به روی خودش نیاورد. چه عروسی برای نصرت گرفتند. 7 شبانه روز بزن و بکوب در اندرونی و بیرونی. چه سفره عقدی. سفره ترمه، آینه شمدان نقره به قد یک آدم، کاسه نبات که دیگر واقعاً تماشایی بود. به دستور مادرم آن را رنگی ساخته بودند. سینی اسپند نقره بود. نان سنگک با یار مبارکباد روی آن. پدرم پول طلا به مادرم سپرد تا شاباش کند. عجب تماشایی بود. 7 محله خبردار شدند. جمعیت پشت دیوار باغ 2 پشته به تماشا آمده بود. لباس عروس حکایت دیگری بود. یک مادام ارمنی که در لاله‌زار مغازه داشت آن را دوخته بود. روزی که صورتش را بند می انداختند به اندازه یک عروسی بروزه به پاش بود. پدر و مادرم بال درآورده بودند. چقدر پدرم با نصیرخان گرم گرفته بود. مرتب به پشتش میزد و با او میگفت و میخندید. عروسی من داستان دیگری بود. سوت و کور بود. هیچکس دل و دماغ نداشت. خودم از همه بی‌حوصله تر بودم. میخواستم زودتر از آن خانه فرار کنم و از این همه فشار روحی راحت بشوم. پنجشنبه از صبح مادرم و آجان کس کرده گوشه‌ای نشسته بودند. دایی خانم به کمک خجسته در اتاق گوشواره بساط شیرینی و شربت و میوه مختصری چیدند و لاله گذاشتند. خبری از آینه و شمدان نبود. سفره عقدی در کار نبود. زمین تا آسمان با عروسی خواهرم تفاوت داشت، ولی من هم گله‌ای نداشتم. اصلا متوجه این چیزها نبودم.
حواسم جای دیگر بود. اگر دایه جان نبود، همان 4 تا شیرینی هم در آن اتاق کوچک وجود نداشت. خواهرم نزهت برای نهار آمد. شوهرش بهانه یافته و برای سرکشی به ده رفته بود. میدانستم از داشتن چنین باجناقی عار دارد. کسی نپرسید چرا نصیرخان نیامده. خواهرم از خجالت حتی بچه‌اش را هم نیاورده بود تا مجبور نشود دایه‌اش را هم بیاورد که داماد را ببیند. روحیه نصیرخان هم دست کمی از پدر و مادرم نداشت. اول پاییز بود. درها را رو به حیاط بسته بودند. حدود 1 ساعت به غروب مانده. عاقد برای خواندن خطبه عقد آمد. بعد سر و کله رحیم و مادرش پیدا شد. رحیم در لباس نو با کت و شلوار و جلیقه و ارسی‌های چرم مشکی. باز هم همان موهای پریشان را داشت. واقعا زیبا و خواستنی شده بود. گرچه من او را در همان لباده و پیراهن یقه باز بیشتر میپسندیدم. انگار در این لباس‌ها کمی معذب بود. مادرش زنی ریزه میزه و لاغر بود که زیور خانم نام داشت. موهای سفیدش را حنا بسته و از وسط فرق باز کرده بود که از زیر چارقد ململ سفید پیدا بود. چشم‌های ریز و سیاهی داشت که با سرمه سیاه‌تر شده بودند. بینی قلمی، لب‌های متناسب او بی‌شباهت به بینی و لب‌های رحیم نبود. می‌ماند چشم‌های درشت رحیم که باید به پدرش رفته باشد. زیور خانم رفتار تند و تیزی داشت. پیراهن چیت گلدار نوعی به تن کرده بود و به محض ورود به اتاق در حالی که از ذوق و شوق سر از پا نمی شناخت، کله قندی را که به همراه داشت بر زمین گذاشت و با 2 ماچ محکم لب‌های بزک کرده مرا بوسید و با شوق فراوان گفت: آرزوی چنین روزی را برای پسرم داشتم. بوی گلاب نمیداد. من با صورت بند انداخته و بزک کرده و با لباس ساتن صورتی که برای خواستگاری پسر شازده دوخته بودند نشسته بودم. انگار خواب میبینم. فقط دلم میخواست رحیم که پیش از عقد توی حیاط ایستاده بود زودتر بیاید و مرا ببرد تا از زیر این نگاه‌های کنجکاو، غمگین و یا ناراضی از این مراسم حقارتبار که برایم ترتیب داده بودند زودتر خلاص شوم. عاقد به اتاق 5 دری که پدرم با بی‌اعتنایی و با چهره گرفته در آن نشسته بود رفت و پشت در اتاق گوشواره که من در آن بودم قرار گرفت و خطبه را خواند. وقتی به مبلغ مهریه که پدرم 2500 تومان قرار داده بود رسید، مادر رحیم با چنگ به گونه‌اش زد و گفت: وای خدا مرگم بده الهی. خطبه 3 بار خوانده شد. باید صبر می‌کردم و بعد از گرفتن زیر لفظی بله را می‌گفتم. ولی ترسیدم که آنها چیزی برای زیر لفظی نداشته باشند. پس در دفعه 3 بلافاصله بله گفتم. دده خانم بر سرم نقل و پول شاباش کرد که مادر رحیم و خجسته خنده کنان جمع می‌کردند. حقارت مجلس درازار بود. تلاش‌های معصومانه خجسته و کوشش‌های پرمهر دده خانم و دایه خانم کافی نبود تا واقعیت‌ها را وارونه جلوه دهند. تا بر این واقعیت که پدر و مادرم این داماد را نمی‌خواستند سرپوش بگذارد. تا تنگ دستی او را پنهان کنند. مادر رحیم شادمانه می‌خندید و نقل به دهان می‌گذاشت. بعد رحیم آمد و من دیگر غیر از او هیچ چیز ندیدم. همان چشمان درشت، پوست تیره و همان لبخند شیطنت بار. اشتباه کرده بودم. با کت و شلوار خواستنی‌تر هم شده بود. دایه دستش را گرفت و آورد و کنار من نشست. دست در جیب کرد. یک جفت گوشواره طلا بیرون آورد و کف دست من گذاشت. بعد مادرش جلو آمد. یک علنگوی طلا به دستم کرد و باز مرا بوسید. انگشتر جواهر نشانی در کار نبود که برق آن چشم همه را خیره کند. هیچ عروسی در دنیا دل گرفته تر و خوشبخت‌تر از من نبود. مخصوصا وقتی که با دست محکم مردانش دست کوچک و نرم مرا گرفت و گفت: آخر زن خودم شدی. خواهر بزرگترم که با اندوه و یأس در آستانه در اتاق ایستاده بود و با دلی گرفته تماشا می‌کرد جلو آمد. یک جفت علنگوی پت و پهن به دستم کرد و مرا بوسید. یک کلام با رحیم صحبت نکرد. شک داشتم که حتی نیم نگاهی هم به چهره او افکنده باشد. نمیدانستم
آیا اگر او را در خیابان ببیند باز میشناسد یا نه؟ سکوتی برقرار شد. مادر رحیم برای شکستن آن سکوت تلخ هل کشید و هلهله کرد. دایه یک سینی برداشت و ضرب گرفت. مادر رحیم و دده خانم و خجسته دست می زدند. پدرم با مشت به در کوفت. انگار که به قلب من می کوبد. به صدای بلند و خشنی گفت: چه خبرته؟ صدا تو سرت انداختی دایه خانم. دایه از این سو با رنجش آشکاری گفت: وا آقا، خب دخترمون داره عروس میشه، شادی کنیم دیگه، شگون داره. پدرم آمرانه فریاد زد: دنبکو بده دستشون ببرن خونه خودشون تا کله سحر هر قد میخوان بزنن. اینجا این سر و صداها رو راه ننداز. دایه سرخورده و دلخور سینی را زمین گذاشت. دیگر نمیدانستیم چه باید بکنیم. خواهر بزرگم رفت و برگشت و پیغام آورد: محبوب بیا، آقا جان با تو کار داره. فقط من. گویی رحیم وجود نداشت. از جا بلند شدم و وارد پنجدری شدم و در را پشت سرم بستم. پدرم روی یک مبل افتاده بود. سر را بر پشتی مبل نهاده، پاها را تا وسط اتاق دراز کرده بود. مچ پای راستش روی مچ پای چپ قرار داشت. نه تنها تکمه کتش باز بود، بلکه نیمی از تکمه‌های بالای جلیقه و یقه پیراهنش نیز گشوده بود. مثل اینکه احساس تنگی نفس می‌کرد. هرگز او را اینقدر آشفته حال و نامرتب ندیده بودم. دستها را بی حس و حال روی دسته مبل نهاده و مچ دستهایش را از دسته مبل رو به پایین آویزان بود. رنگ به صورت نداشت. به سقف خیره بود. جواهری را از چنگش به یغما برده بودند. مادرم در لبه پنجره نشسته و به شیشه‌های رنگین ارسی تکیه داده بود. انگار او نیز جان در بدن نداشت. حتی چادر نیز بر سر نیفکنده بود. با پیراهن گلدار آنجا نشسته بود و دستها را سست و بیجان بر زانو انداخته بود. مرا که دید برخاست و جلو آمد. یک انگشتر الماس نسبتاً درشت پیش آورد و در دست من گذاشت. نگفت مبارک باشد. گفت: اینو از من یادگاری داشته باش. و اشکریزان از در اتاق خارج شد. پدرم مدتی ساکت ماند. من نمیدانستم چه باید بکنم. همچنان سر به زیر افکنده و دستها را به هم گرفته و ایستاده بودم. خواهرم در کنارم بود. پدرم رو به سقف کرد. با صدای آهسته و بیجان گفت: به تو گفته بودم ماهی 30 تومان کمک خرجی برات میفرستم. میخواستم بگویم شما کی با من حرف زده بودید، ولی فقط گفتم نه آقا جان. میدم دایه خانم برج به برج برات بیاره. با زحمت زیاد دست راست را بالا برد و در جیب داخل جلیقه کرد. یک سینه ریز مجلل طلا از آن بیرون کشید و به طرفم دراز کرد. بیا بگیر، این برای توه. با احترام 2-3 قدم جلو رفتم و سینه ریز را گرفتم. بنداز گردنت. با کمک خواهرم سینه ریز را به گردن انداختم. پدرم نگاهی به آن و به صورت جوان و بزک کرده من کرد و مثل مریضی که درد می کشد چهرش در هم رفت و دوباره سر را بر پشتی مبل تکیه داد و دستهایش از مچ از دسته مبل آویزان شد. هیچ هدیه‌ای برای رحیم نبود. اصلاً اسمی هم از او نبود. خب، برو به سلامت. جرأتی به خود دادم و با صدایی که به زحمت از حلقومم خارج می شد گفتم: آقا جان، دعام نمی کنید؟ در خانواده ما رسم بود که پدرها شب عروسی فرزندشان هنگام خداحافظی دعای خیر بدرقه راهشان می کردند و برایشان سعادت می کردند. دعاهای پدرم را در حق نصحت دیده بودم که اشک به چشم همه، حتی عروس و داماد آورده بود. آن زمان به این مسائل اعتقاد داشتند. آن زمان دعاها گیرا بود. پوزخند تلخی بر گوشه لبان پدرم ظاهر شد. سکوتی بین ما به وجود آمد. انگار فکر می کرد چه دعایی باید بکند. پدرم با همان حالی که نشسته بود 2 انگشت دست راست را با بیحالی بلند کرد. سرش همچنان بر پشت مبل تکیه داشت. گفت: 2 تا دعا در حقت می کنم. یکی خیره، یکی شره. با ترس و دلهره منتظر ایستادم.
خواهرم با نگرانی و دلشوره بی اراده دستها را به حالت تضرع به جلو دراز کرد و گفت آقا جان. پدرم بی اعتنا به او مکث طولانی کرد و گفت دعای خیرم اینه که خدا تو رو گرفتار و اسیر این مرد نکنه. و با سکوتی برقرار شد. پدرم آهی کشید. گفت و اما دعای شرم اونه که 100 سال عمر کنی. سر جایم میخکوب شدم. نگاهی بین من و خواهرم رد و بدل شد. این دیگر چه جور نفرینی بود؟ این که خودش یک جور دعا بود. پدرم میفهمید که در مغز ما چه میگذرد. گفت توی دلت میگی این دعا که شر نیست، خیلی هم خیره. ولی من دعا میکنم که 100 سال عمر کنی و هر روز بگی عجب غلطی کردم تا عبرت دیگران بشی. حالا برو. نزدیک در رسیده بودم که پدرم دوباره صدام زد. این که اسمم را ببرد؟ نه، فقط گفت صبر کن دختر. بله آقا جان. تا روزی که زن این جوان هستی نه اسم منو میبری نه قدم به این خونه میذاری. فقط گفتم خداحافظ. به سلامت. خجسته و نزهت مرا بوسیدند. برخلاف رسوم متداول آن زمان که دخترها هنگام ترک خانه پدر گریه میکردند، هیچ یک از ما گریه نکردیم. گریه مال عروسهایی بود که در آن دل همه خون نباشد. سوار کالسکه پدرم شدیم. کروک کالسکه را کشیده بودند. یا به علت شرمندگی پدرم یا به دلیل خنکی هوای اول پاییز. دایه مقداری شیرینی و قند و یک قابلمه بزرگ غذا در کالسکه گذاشت و خودش هم سوار شد. وقتی مادر رحیم خواست سوار شود، رحیم خم شد و گفت نه جا نیست، برو خونه. مادرش گفت آخه امشب شب عروسیته. رحیم گفت برای همین میگم برو خونت. باز خاری در دلم فرو رفت. خوشم نیامد. در برابر چشم دایه مثل 2 مجسمه مؤدب و دست به زانو نشستیم. به دستور دایه کالسکه از چند خیابان و 1-2 کوچه گذشت و در محله نسبتاً شلوغی مقابل یک خانه کوچک ایستاد. شب شراب نیرزد به بامداد خمار. عزیزان دلم، مرسی که تا انتهای این داستان با من همراه بودید. لطفاً قبل از اینکه برید ویدیوی بعدی رو نگاه کنید، کانال داستان‌های کوچه رو سابسکرایب کنید و با لایک و شیر کردن از من حمایت کنید. امیدوارم هر کجای این دنیا که هستید حال دلتون عالی باشه. مرسی که همراه من.